یک دادستان بین المللی روز دوشنبه درخواست بازداشت سرهنگ معمر قذافی رهبر لیبی را به دادگاه کیفری لاهه ارائه کرد. قذافی در این دادخواست متهم به جنایت علیه شهروندان لیبی تا 41 سال گذشته است. مورنو کامپو دادستان کل دادگاه بین المللی کیفری گفت مدارک موجود بیانگر آن است که معمر قذافی شخصا دستور حمله به شهروندان غیر نظامی در لیبی را داده است. دومین پسر و فرزند ارشد وی سیف الاسلام نیز جایگاه دوم را در حکومت دارد. سنوسی برادر همسر قذافی هم دست راست وی محسوب می شود، همان کسی که کشتار را مرتکب شده و شخصا برخی از حملات را فرماندهی کرده است. همواره از سیف الاسلام قذافی به عنوان جانشین پدر یاد شده و وی از زمان آغاز نارامی ها و حضور نیروهای ناتو بر آسمان لیبی نقش سخنگوی حکومت را عهده‌دار بوده است. انتشار خبر درخواست حکم جلب سرهنگ قذافی و دو تن از اعضای خانوادهش با استقبال مخالفان مسلح حکومت لیبی روبرو شد. پیش از این نیز در شهر بنغازی که در شرق این کشور در کنترل مخالفان است، شهروندان با برپایی تظاهراتی خواستار بازداشت قذافی شده بودند.